مگر تپه بالا ایسار هم دیگه یک ذره یک بغل بغلش دستکاری شده نو شد. ریکارد هستی؟ ای خویش نمیگی نه؟ شروع کنیم بخیر. به نام خداوند یکتا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مانده نباشین، خستام نباشین. به اینمی گزارش ویژه ما کمی لحظه بیننده هستین. بسیار زیاد خوش آمدین. خدا کنه که نانتان گرم باشه و هواتان سرد. اگر در جای زندگی میکنین که هوا سرد است، هواتان هم شیر گرم باشه. به هر حال خداوند سپاسگزار هستیم که امروز هم در خدمت شما هستیم در این گزارش. شب منش از صبح میشه نمی رقم عمرم دیر شده میره. مگم کوشش کنین که ثانیه زندگیتان به خوبی، به خوشی، با پیشانی، باز با دل جمع سپری کنین و بگذرانین که عمر کوتاه است. به هر حال من ناحیه اول شهر کابل هستم، جایی که 1001 رقم خاطره ما شما از اینجا داریم. کلانای ما داشتن یا بزرگای ما بگویم از اینجا خاطره داشتن. از او خاطرات یک زمانی که قصه میکنن که ما او قصه ها را شنیدیم، او زمان ها بسیار دلپاکی و دلصافی بود. از تمام کابل و ولایات که مردم میامد، از امی گردنه شهدا که تپه بالای سارم در او قسمت از مستقیم میرفتن شهر کونه کابل که در اونجا مردم شهر کونه کابل بود. امو محبت ها بود، امو شوله پخته کردن ها بود، امو شورباهای وطنی بود، امو غذای وطنی بود. در اینجا باز اونجا دیگه دست یکی میکردن میامدن طرف شهدای صالحین که من هم اینمیال اینجایی که استاده هستم مربوط به شهدا میشه وطنی بگویم. میرفتن زیارت تمیم صاحب انصار. باز از اونجا دیگه باز می آمدن طرف کجا می آمدن؟ اینمی قسمت ها چند تا زیارت دیگه که هست بسیار نامدار و مشهور است، می آمدن در این زیارت ها باز بعدش هم تو قصه کرده و غیلان پس می رفتن. خب وقتا نفس قدر ظالم نبود، نفسا پاک بود. مثالی که مثلا من یک تلفن خوب داشته باشم، این بچه میگه از هر راهی که شو ما هم یک تلفن پیدا بکنم. اینه مسئله در جانزنی است، کارهای نادر صادق بودن کم شده، این گپا شده. قصهای امین های اول شهر کابل که میکنن اینمی قصاص، یعنی مردمش بسیار یک مردم صادق راست بود. به هر حال من از اینجا تا اینمی قسمت برای شما گزارش داشتم که این قسمتش به نام قلعه خیبر یاد میکردن و مربوط شهدای صالحین میشه. تپه بالای سار دو قسمت است. دست راستم به این سمت طرف کو گفته خانه‌ای که مربوط به ناحیه اول میشه در این سمت و این طرف هم طرف شهدا. شما رو با خود میبریم. اگر شد او باغچه سعیدم در امی گزارش بر شما می داشته باشیم، اگر نشد باز در گزارش بعدی. راستی حوض مرغوی ها که ما دفعه قبلم روی صحبت کرده بودم اینجاست. یک زمان میگن که ظاهرخان پادشاه وقت میامد در اون قسمت ها، در اون تپه بالای سر اون قسمت ها می بود و اینجا مرغوی شکار میکرد. آل او نداره، خشک است. اما سلام با. اما یک چیز را که به من مردم گفت که اگه این خانه های کمک پیشتر بیاید دگاه اینجا آباد بکنن، اگه حال نبیه 5 سال بود 10 سال بعد او میه بازم جنجال میشه که باز خانه را او برد، میگن خانه فلانی را او برد. کی کار نباید دیگه شد. این که چی داریم در این گزارش کوتاهک میگه. دیگه یگان تا اینمی حالت میبینم صد از اوم از امو کبد و مغدودیت و از امو بلند پروازی نمیمونه. عاشقم هستم، پدرم میگم یک زن مرا بگی نمیگیره. عاشق هستی؟ نه. سر کی؟ قبر جناب صوفی صاحب اینمی است. اشقری صاحب که است، صوفی اشقری که است، اینا را همین پدر کلان ما کلان کرده و اینا عضو فامیلایتان بله. است. ز بازار محبت غم خریدم غم ولیکن کم خریدم.
مواد میدونن که مطلق به خاک مبدل میشه، جسد هیچ چیز باقی نمیمونه، با سر از او دیگه دفن میکنن. کجاست یه آدم که هیچ سر درکت نیست؟ جان قند سلام علیکم. سلام سر به شما. بخیر است. بخیر هستین؟ بچه ها جور است؟ کلگی خوب است؟ حال هفته هم خونه است که شما هفته رو بتین خدا؟ ها؟ صحتت خوب است؟ خوب است بخیر. جانک جور است؟ سلامت باشی بخیر. نامتم یادم رفته. نام سید فرید حفیظ جان. سید فرید آقا بگویم دیگه. بله سر. سید فرید. سید فرید. سید فرید. کاکا سید فرید یادش بخیر، یکی از بیادرای گل ما است. یکی از وطندارای ماست که بیرون از افغانستان زندگی میکنن. فکر میکنم که دنمارک هستن، اگه اشتباه نگفته باشم. سلام برش برسه. خودت واره اونم هم خوب آدم است. سلامت باشی، خودت خوب هستی. خودت مهربان هستی حفیظ جان. همین فریدا کلش چی میباشن؟ ها؟ حالا دیگه او در خودت نرم ملایم میباشن. سلامت باشی حفیظ جان. قربان سرت. قربان چاو. چی گپا و چی خبر است؟ فرید جان همیشه فکر میکنم میباشی همیشه. والا میباشم همیشه از ما چون این همیشه اونم بلند خانه است. خانه این طرف. اونم مستاد خانه ما است. والا هم خانه مقبول است. دیگه همین خانه است و همیشه دکان است، همیشه هسته بود ما همیشه شده. بیشک. دیگه این منطقه پدری پیدا شده ما همیشه است. بیشک. این قسمت کار باز چی میگن؟ این قسمت کور دیگه از این همیشه که بالا میشید تپه کوس دیگه همین صد گردنه مبدای بازی سونو تامیم صاحبان ساد مبدای مربوط گردنه میشه. مربوط گردنه میشه. قربان سرت. در این میشه این چیزا را که ببینیم امیو وقت هم بود که این قسمت که این مثلا اینجا از سنگ چی جور میکنن، قبر جور میکنن. نه سابق نبود. سابق یکی دو دکان بود دیگه، سابق نبود. تا حالا دیگه هر کس کار همی سنگ میکنه و یک زیاد شده. کار بار ضعیف است، خو اینی کارا را که یاد دارن میکنن که چهار پنج. بله دیگه کار است، اینمی یک روزی حلال پیدا میکنن دیگه، اینمی کسب است، کار است. گفتم قبر جور میکنه، اشتباه نگفتم. نه همین مقبره قبل از دیگه ما میشه دکانای سنگ داریم، سنگ مرمر دیگه، می منبر مسجد و زینا و می آشپزخانه و می مقبره و اینجا خود زیادتر قبرستان نیست، مردم می قبرها را جور میکنه دیگه، مقبرهایشان را جور میکنیم. خدا کم نکنه. بازی خوب از سنگ وطن نه؟ این سنگ وردک است، از این خود وطن. از وطن. از این خود وطن ما از وردک است. مگم چقدر مقبول جور میکنن. خب والا دیگه این خود ظریف کاری که یعنی گلاب یا از کلش همراه دست میشه، کاکی میشه دیگه، اون مشتیش و کندنش تمامش همین کار دست است. بیشک والا. یک چیزی که ما شما در جایی هستین که روزانه ای سهر موتره که میاید دیگه دل خوش ندارین. نه دیگه اینجا خب جایی هست که نمی آدم که فکر کنه دیگه نمی ازگاه آخر اینمیجا است. ازگاه آخر دیگه یگان تا اینمی حالت میبینم صد از اوم از امو کبد و مغلوطیت و از امو بلند پروازی نمیمونه دیگه، میاد چی که باشی باز هم میچستی آخر جای تینمی زیر خاک است و نه ای بلدنگ میمانه و نه موتر و نه زندگی و نه داره، هیچ چیز نه اولاد، هیچ چیز نمیمونه، فقط اون معاملات گرفته ده، اون موجه میری دیگه این فیشان داشتن قبضم که میکنه یوم یک چیز است که هیچ کدام مفهوم نداره، فقط اون معاملات کل چیز تا اون موجه جور. کاش کمک شکسته باشیم. نه نمیشه دیگه، از خودگذر باشیم، نرم باشیم، ملایم هیچ چوگا پافیز جان دی وطن نیست. یک مطل است کی زور داشت که زور نزد، کی پول داشت که سود نخورد دیگه. هر کسی که زور داشته باشه و قدرت داشته باشه از اونم استفاده میکنه دیگه. این آخرت و این خانه آخری ددم نظرش نیست. فکر کنن که ازگاه آخر نمیجه، ولی شما دل خوش ندارین از این منطقه. ما که میبینیم حفیظ جان دیگه ما همیشه کلان شدیم دیگه، عادت کردیم نمی روز 10 تا میده و دیگه ایلاش میکنن و پس میدن دیگه، نه صد است و نه صد. مرگ مردن حق است، هر چی رضا الله باشه همیشه. خوش شدم بیادر. سلامت باشی. ما خوش شدم حفیظ جان قد با عزت سر بلند باش، آرام باش، سلامت باش، با عزت باش. فرید جان دیگه منطقه شزال کد. فرید جان چی بگویم که از این منطقه خوش است، خفه است که می باشه، زندگی میکنه. خب به هر حال همینجا دکانه که هست که این کارهای سنگ تراشی میکنن و یگان چیز میسازن. السلام علیکم.
سلام بیادر. صبح باید بخیر. صبح بخیر. خیرتی سلامت. جانا که جورا. کاکای گل جور هستی؟ بخیر هستی؟ صحت خوب است؟ چی گپاست؟ خیرتی ان شاء الله. خیرتی. چی دیره کردی؟ نمیشه خراج شدیم دیگه دکان صبحی کامل. دکانه. بله. اسلام مزلاف کردی چیزه؟ آقا شکر. چی داری بخوردن؟ اونم شور نخوته. تنها شور نخواد؟ بله. حالی کجاسی مردمایی که اگان تا خب بچکر هم میسومی میره طرف شده. خواهد را برادر قند که از دنیا شهر تغییر کرده. آزادی مردم رفته. دیگه چی برات بگویم؟ هر چی که بگویم چقدر کم وقت است که هستی جده شده؟ ما 35 سال است. 35 سال. آه بله. دمینجا. دمیر. همی کار این شده. کس پخانه قبلا بولانی و برگر چیزا جور میکردیم باز همی دیدیم کمی کار میشه همی کار شروع کردیم. یعنی نظر به هر فصل تغییر میده. بله. سیستم کار. بله ها خود. حالا فعلا وقت شور نخواد میچلا. شکر چیزی که ارادی است ما از خدا شکرگزار هستیم غریب نیست. از واندیوالای سابقت کی مانده نمیشه یک نفر از سابق بود ما چند دفعه آمدم پیدایش نکردم. کی رو میگی کوک سرور میگی نه فکر میکنم نامش یادم رفته. من تا نمیشه یک کراچی داشت شور نخواد و چی بود او بچم. دوستا از دیگه خب شاید زیاد بعضی کسا نیست رفتن و یگان تغییرات آمد. بله. حالی چوکیار دیدم اینجا خشک خالی قرار نشستی دیگه. توکل ما به خدا میربانه سال با امید خدا میبریم دیگه و تا نمیکنیم با امید بنده بریم یکی بیا بیش نکنیم خدا جان روزی رسانه بنده خود نیست خیر باشه خدا کمت نکنه. بخیر باش سلامت باش. تو دیگه سر کارت که تا این مردمای جگرخون است. او دیگه خواست الله است. خودش جگرخون میاد طرف. خواست الله است. البته خواست الله است که نمیشه مرشانده گفته نمیشه بیش سیل. اینم یارو سیل. که اگر برات بگی. کاکا چطور؟ نمیشه دیگه این نمیشه خورد نمیشه. کاکا خوب هستی؟ شکر جانا که جور است. هستی از زمین های اول؟ نه نوید 8 هستیم. خب طرف کارتنا. ها. چطور کی طرف آمدیم؟ ولی هستم هم اینجا خانه است. خب اینجا هم خانه داری؟ بله قلعه اشمت خان خانه است. خب در قلعه اشمت خان هستی؟ از قلعه اشمت خان چیش مانده؟ ولی از قلعه اشمت خان هم دیوالای خالیش مانده دیگه هیچ چیزش نمانده. زمین ممینش که بود فروخ رفت مردکش امریکا را. دیگه چیزش نمانده. دیگه چیز نمانده. هیچ چیزی. حالا سابقش چی بود؟ سابق بیخی برج بود، قلعه بود، دروازه بود. دیش زندگی میکرد مردم. حالیش همون 4 تا خاک را که بیا فی قلقش پیدا کنی دیگه چیز پیدا نمیکنی. بس. دیگه چیز نیست بله. از خودت خجای جایدادت مانده شکر. ولی از دیگه پدریست. پدری. از خود مانید بیکاریست. حالا خیلی کارتناو چی میکنی؟ چرا چه زندگی نمیکنی؟ کارتناو نیستم. خب مربوط به نایه 8 میشه. صحیح. حالا اینمی حوض مرغابی ها میگن نه؟ ای دندت. حالا از اونو طرف یگان خانه آباد شده نه؟ حالا باز یک وقت که بیای چپش میکنه. یا چه رقمی میتن اونجا را آباد میکنه؟ یه دوران بود که برای گل اونجا ملک داشت. ملک یک طرف زمین داشت. زمینای خودش شاید فروخت خودش مرد. ملک نور به نام ملک نور بود. اون مرد برای گل مانده. مرد بیادرش بود شیر اون مرد. نگاهش مانده. وقت زمینایی که مردم گرفته از خودش هم فروخت. از مردم هم که فروخته یا کسی غصب کرده اون آبادش کرده دیگه مانده. کس نمیتونه چیزی گفته. ولی تو خود کسی حق نداره که آباد کنه سر به خود دیگه. نه شده. یه خود من دولت 4-5 دفعه تغییر تبدیل شد. کدامش بگویی؟ حال که آمده به گل حال اسلامیست. ولی خود نبود. دیگه پا نبود. در اینجا یک ذره گدودی دیدم قسمت هم دکان ماندن و زمین گرفتن همین طرف گدودی از هم سابق خبردارم مانده. حالا اینی قسمت ها کجا مربوط کجا چی میشه؟ مربوط کس میشه اینی قسمت هم رسته تا اون طرف؟ اینمی از منطقه اونا ماجد چیز است مکتب است. اونوش دکان هاست خریداری کرده مردکه هر نظام پدر که ما میشناسیمش خریداری کرده جایدادای مردم هست. اونو مکتبش هست که به این گلوس داره بچه های این گلوس 4 گوشش که میایه و مکتب میخوانه در تو تعلیم میخوانه چه بچه هست معلومایشان آمد میاین میخوانن میرن. اگه کسی نیست که تو شرکت دایش باشه کارخانه دایش باشه نیست. اوسونشه که میبینی مردمی پرده فروش های موتر که آمده اینا هم زمین مردم بود خرید و فروش شد رفت با 40,000 50,000 30,000 حالا در 5 لک 4 لک نمیتیتا وقتا تو که ارزان فروختن قیمت شده. این سرک نبود. سرک ما جور شد حالا
بس چند ساله میجه؟ حالا بس پیشه که بته نمال 4 लाख 5 लाख کم نمیتی. اینا کسی که بیادر و خرزان فروخت اینال تاوان. نه صاحبش برو کسی دیگه تو خود صاحبه. دختر سردار غلام علی جان بود. یه مفت آدم نبود. از زیر گردنش جوبه تا گردنش شاسوار پیر زمین داشت. قواله داره. کلی منطقه قواله داره. بسیاریش داره بسیاریش نداره. فی داره. اونو بغل کوهی بعد دمشقیاش کلش دستور است. گرفتم. از خودت خود جای به جای هست؟ شکر که جای با عزت مهربان خوش باشید با عزت باشید مهربان خدا اینا یگان گپا داشتی جا حالی همانو قسم که کاکا قصه کرد و انا به او شکل سلام باداره گل سلام علیکم. صحت خوب است بخیر است جان جور است بخیر هستی. تو را خود دیده بودیم آشنایان داریم. قبل جور هستی جان جور. کلگی جور است منطقه خیرتی است حالا دم غلیمت اینجا گذران داریم جور هستیم ان شاء الله. کمت نکن چطور که باز یادم ما را خریباره که لالا فیس. نه نگو دیگه تو که غریب میگی ما ایران میمونم ما خود چی بگویم جور است لالا فیس خیال داری. خوش شدم از دیدنت ما هم خوش شدیم چی خدمت کنیم اینجا خدمت به ما باشه فقط یک گفتنی خاص ما نمیست که وطن ما و من فارغ التحصیل 12 چند وقت پیش چند روز پیش فارغ شدم از مکتب 12 مردم شله است که والا خارج برو دگه خوی وطن ما رو چی کرده کی جورش کنه کی جور کنه کی به این چند روز پیش دی روز بود با خدا چند دانه خارجی نمیجا گذر کرد او یک شوق داره که دی وطن ما آمده نه ما خود ماشاءالله هستیم که برو چی فایده ما یک جوان هستیم نه من نام خدا صاحب نو بیادر هستم خورترینش خودم هستم ما پسند این بیادرها کلش مرا تشویق میکنه در کار خوب مگم کار بعد خودم باید جلوگیری کنیم نه این منطقه است که سایکو یک دانه دمیقات قبر یکیش زنده میبینی که سر قبر خود استاد باشه نمیبینی نه مگم باید پای خودم مالش کنیم با تابکای بیادر تابکای پدر لالا با پای خود که استاد نشه مرگ مردن حق است خدا عمرشان زیاد داشته باشه او خود تابت در پشت دستات نیست صحیح سمت نه من با پای خود که استاد چه بد گپ است آدم خودش خود تشویق کنه خودش رونق بگیره مردم گپ مردم خود زیاد است همیا لگا پشت با گپ مردم گوش کنه خود پشت سرت بسیار گپ است پای پخته زده بیا که در بغل بگیریم برو قربانت شم آفرین ان شاء الله که بخیر میرسی ان شاء الله که تو مت غیرت کردی که میخوای خودت سر پای خودت استاد چه ان شاء الله کارزار هم نمیشه خدا داره چیز دیگر ما هیچ وقت قربان باشه شک نداریم بدون شک پروردگار السلام علیکم سنگای لالا تو خو زیاد دیدیم در خبرنگارا کمک هم میکنی قربان سرت خدمت صحت خوبه نه در خدمت کجا بخیر تو شد موتور خراب شده موتور خراب شده میرم شودا میرم از خودت است چی خراب شده نه میاوان تلپیدیس چیزا یخ زده بگیر دوان تفریس و پرت دیگه که آدم یخ میزنه یخ زده بود ما خاطر زیاد دیدیم در گوگل در هر چیز در تیک تاک ساعتتان تیر میشه دا بسیار خوب ما خوب است خوب است پیام خوب داره خوب داره شکر که جور ما هستی در خدمت چند دفعه از کتاب با جور کردن آوردی حالا می اول دفعه که خریدیم میبرم بر مستری حال چند خریدی موتور موتور 3,500 97 است 97 است گیر است گیر است پترول است پترول گازی خرید گاز هم است گاز هم 3,500 3,500 خریدیم حلال آباد است حلال آباد است خوب صحیح حلال است خوبیش از پیسه کار است که از خانه است به شکل با کار کردن گرفتی بر کار کردن آفرین مکتب خواندی مکتب خواندیم خود گال نمیشه تاکسن په چار خواندیم کار خود پیش میبرم بعد از او دیگه او طرف سکنه برو صحیح حالا چی کنم خارج برم یا ملک خوب باشم از ما پرسان کردی کجا میری باج دمی ملکت جور میشه و در خدمت تست برو قربان شم عاشقم هستم پدرم میگم یک زن مرا بگی نمیگیره عاشق هستی نه سر کی باز اگه عاشق هستم میگم یک زن بگی ورما می کرلا رو بتش خبر بکو همین کرلا رو بتا تو زن بگی همین کلیشم گفتم بتش کس پیدا نشده نه کس پیدا نشده خودم تو زیر چشم نکردی نه والا پیدا کنی اگه دور از کراچی است این در کراچی از پاکستان نه میرم پسش بخیر میگم پاسپورت و ویزا ده میرم بگی یک پاسپورت ویزه زمینی برو زمینی میرم صحیح است برو پس از بگیریش بیا ما در خدمت هستم چی برای دان انرژی چی بگیرم ما یک پلاو ملاو خبر کو یک پلاو بخوریم بیش که بالا شو که ببرم ایدار تو چند سال از عاشق است والا یک 5 سال میشه 5 سال نه دیگه زنم کردم میگیرم یکی دیگه عالی زن دوم است چند تا اولاد داری یک 4 تا دارم والا این کارت خوبش نه برو ما در خدمت هستم خداحافظ
و اینه یعنی ما دی تیک تاک سعی میکنم برو. نتم فعال است. برو بخیر باشی. خدا برو حافظ. که شوق زن دوم که عاشقم شده دیگه. چی بگویی میره؟ ها؟ نان از این دیگه در روغن تر شده نه؟ ها؟ خب کار شخصیش است. خوش باشه دقیقا شوخی کرد یا راست گفت هر چی که گفت خب منتها ما نمیتونیم نمیخوایم که قضاوت بکنیم. السلام علیکم. سلام. امروز چطور شد قسمت ما بود؟ خوب است جان جو. سعادتمند. از ریکشاوک پانش. خوب است. جور هستی؟ خدا کم نکنه. فامیلا خوب؟ همگی خوب است. کجا بودی؟ امروز دکان بود، از دکان میریم یک چکرک 4 مواد میخریم با دکان. کار داریم مواد. بله بله. کلگی میبینید. شکر که جور هستی. روز خوش برتان میخوام. قربانت. برو با عزت باشیم. بیایم که در اول گزارشام شما شاید تصویرها رو دیده باشین. در اون قسمت نوشته است آرامگاه حضرت صوفی اشقری. صوفی صاحب غلام نبی اشقری یکی از شاعرای معروف و یکی از شاعرای. سلام علیکم. خوب هستی؟ بخیر هستی؟ خوب است جانک جور است؟ بخیر است؟ خیرتی است؟ بخیر از سلامت. کجا رسیدی؟ ما بخیر از اون طرف قلعه بغلک اونجا خانه ما است. اونجا یک دفعه آمده بودی ندیده بودم. از آن بغل کو؟ بله از اونجا آمدم گفتم باش که یک دیدن کنیم. بسیار دوست دارم بسیار دیگه در دل ما جای داری. این منطقه یک سلامی برات. خدا یار سلامت. خدا کامل باشی نکنه. جان جان. حال نام منطقه تون تغییر نکرد؟ نه اون قلعه بغلک است از دیگه. بله تغییر نمیکنه. نه دیگه به قلعه بغلک. خانه شما هم بغلک کوس یا پایان؟ نه پایان است از مستوی پیش قبرستانیا. در قلعه بغلک خیرتی است. شکر الحمدلله. مردم آرام است؟ خیرت آرام از دیگه قدر به قابل تشویش خو نیست. نه دیگه قدر نیست. امنیت از کل شکر که جور هستی. مکتب خو میری ان شاء الله. الحمدلله مکتب خلاص پارچه کردم. مارچه گرفتی؟ بله ها گرفتم. کدام گل اقباو نداد؟ نه الحمدلله در گروپ الف آمدی. بیشک است. قهرمان هستی. حال چی میخوانی بخیر؟ او طرف. حالا طرفا فقط حالا یک کورس چیز میرم انگلیسی که ریاضی میرم فعلا که باز بخیر مادر جانم یک تصمیم گرفته که باز میگه همین کورسی های تا بخوان فعلا خود که دمی قلعه بغلک نه فامیل نه کار نه دیگه میگه از اینجا باید خدا بکشی تو دیگه پاسپورت یک مشوره بکو برای تحصیل بیرو برو برای کار برو ما گرفتی پس برای تحصیل آفرین تو نکنی که بری باز دیگه. نه نه نستخون نه مادر پدر اعلان نمیتون پدرم خود اگه یک چیز کم 2 سال شد که از دنیا رفته خدا دیگه. مغفرت کنه. زنده باد. خیر است. مادرم هر دیشون گل سر سبد است نیک نیست خدا ببخشش. مادر صحیح نگاه کو صحیح آب یاری کو که پشمرده نشه. درست؟ بله. برو قربانت شم. اسکار نداری. خوش باش. با تشکر از اینکه آمدی پیش ما. با عزت باش. بخیر باشی. لالاگه که ما از قلعه بغلک بود. خب صوفی صاحب یکی از شاعرای معروف مطرح. شاید تو کسی پیدا نشه که با اشعارش آشنایی نداشته باشه با اشعارش دوست نداشته باشه. گپای زیاد دارم یعنی که یک 4 قدمک بریم اونجا هم یک 2 نفر است. او بچه ما کم میکنی یک دقیقه صبر کو. حالی جا قلف می باشه. چی کار هستی جا؟ نگهبان است. نگهبان هستی؟ نام چیست؟ حکمت الله. حکمت جان. حالی جا چوکیدار هستی پیسه میتن؟ چند میتن؟ مای 5000. مای 5000. خب اینمیشه فقط نگهداری میکنی دیگه ها؟ بشک. مکتب میری؟ آفرین نام خدا. حالا قلف نمیکردی؟ نه داخل آمدم. حالا اجازه هست با ما؟ چرا نه؟ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ساعت جناب شما محترم سرپرست بخیر هستین سلامت هستین والا جور چهره هستین؟ آشناسین حالا باز معرفی شیم. صحت شما خوب است؟ بخیر هستین سلامت هستین بخیر میگذره قربانتان خوشیدیم عزیزان همچنان جای ما درست است از نظر شما رقم خواسته باشین ما در خدمت نه هستیم. یعنی جای ما درست باغ استاد نیستیم اینجا کدام قبر خود این طرف نیست نه صوفه است. اوکی، بسیار گپ مهم است که یک گپ دیگه هم است که امکان داره که چندین طبقه اینجا دفن شده باشه. ای که بگیم نمی که هر بلست میشد بله شهدای صالحین قدامتش از زمان شروع اسلام است. زمانی که حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه لشکر روان کرده از کابل اینمی جایست که شهدای صالحین مسلمانای اونمو وقت که آمدن برای مسلمان ساختن مردم کابل اینجا شهدا جور شده از اونمو وقت است. قربان سرت اما تو خود یک معرفی بکن فکر میکنم دم اشاره کنه با خودت من سر خورده باشم دیدی نامم عنایت الله احمدی است از شهر کونه کابل هستم در حدود 54 سال عمرم است
زمان پیشتر ما شما یک مصاحبه داشتیم راجع به کوچه لوزاخان و مسجد سفید. ما شما صحبت کردیم. من معلم هستم، معلم تاریخ هم هستم. در پولی از یکی از مردم های سابقه کابل هستم. مردم های سابقه کابل که باشه مرا با تمام المانا میشناسه و فعلا آمدم که اینجا بالای هدیره پدر و مادرم برای دعا کردن که جناب شما تشریف آوردین. دیگه بعد خدمت هستم. قربان سرت چه تصادف نه که استاد بزرگوار بگویم معلم صاحب بگویم مقصد با معلمین با استادا گپ زدن یک جرات میخواد. لطفت کمی او کاستی را استاد تو با بزرگوارید ببخش دیگه. ما شاگردایتان هستیم سید. لطف میکنیم زنده و سلامت با عزت باشید. شما خوب هستید سید؟ سلام علیکم. قربانتان. نامتان برام بگید. نام محمد عزیز است. دیگه ما امروز جناب استاد فعلا نو یک دید و دید کردیم دیگه. اینجا قبرستان پدری ماست. از بابا و بابا کلان همیجا همشان دمیجا دفن است. خداوند مغفرتشان بکنه با جمله مؤمن مسلمان که در اینجا دفن هستن. چه تصادف نه که عنایت صاحب با شما سر خوردید؟ والا ما دیگه معلم هستم در این محیط. این محیط تمام بچه جوانایی که میبینین از طفلایش تا کلانایش بزرگایشان 20 سال پیش شاگردم بوده. جوانای تازه جوانش فعلا شاگردم است. و در پولی از آمدم گفتم بالای هدیره پدر مادرم و دیدن دوستا و شاگردایم طرف مکتب روان بودم خدمت شما. با عزت باشید. خدا کمت نکنه. بیا که فکر میکنم اصل مقصد ما این قسمت هم نو است یا اونو قسمت باش که ما از اونجا خواندم لوحه را همین قسمت مرقد صوفی صاحب جناب صوفی صاحب غلام نبی اشقری نام مکملش. خودت در موردش چی میدانی عنایت صاحب؟ شاید تو کسی نیست که معلومات نداشته باشه خب ولی یک تعداد ممکن یک تعداد معلومات داره، یک تعداد مستقیم همین دیده با دید با بسیار بزرگا داشته. از جمله جناب صوفی صاحب اشقری ما چون از طفولیت در مشهور بازار تا اینمی عالم هستیم مسابقان بودیم. جناب صوفی صاحب در نزدیکی خانه ما تقریبا در 150 متری خانه ما یک غرفه داشتن که در او غرفه صافی میکردن. در پولی صافی یک تشتک نسوار بود. نسوار هم برای مردم در وقت رواج بود لطف میکردن. و تعداد بزرگا در بزرگایی که امروز بزرگا میگم دیروز جوانها بودن. ما طفل بودیم و جوانها بودن. با جناب صوفی صاحب میشیشتن در غرفه میشیشتن سر صحبت میکردن که از جمله ما میتونیم از بزرگای او وقت یاد کنیم که یاد خودم میایه. جناب شیر پنشیر یکی از بزرگای کابل، جناب ایدری صاحب وجودی، جناب دگروال صاحب حکیم، جناب خان آقا خدا غریق رحمتش کنه کاکا مایون. این بزرگایی بودن که در نزدیکی امی غرفه جناب صوفی صاحب اشقری خانه و جایدادشان بودن و همواره از زمانی که من مراجعه میکردم خدا غریق رحمت کنم مادر کلان من از جمله زنهای سابقه کابل او وقت امی رواج بوده دیگه که نسوار میزدن. امی مادر کلانم خودی نسوار برای میداد که بچه‌م نسوار و من میرفتم تو غرفه جناب صوفی صاحب. این بزرگایی که یاد کردم چون وقت نمیشناختم میدیدم که کیا میاین. علاقه مندی هم نداشتم. بچه جوان بودم، طفل بودم، بچه جوانم نبودم. در حدود 9-10 ساله صنف 1 2 3 4 مکتب که یادم پیش از اون گفتن نمیتونم. یادم جناب صوفی صاحب میدیدم که با بزرگا 6 تا برخاست داشت و اینمی بزرگایی که من فعلا میشناختم یادم همراهشان در اون غرفه میشیشت. بسیار تشکر. یعنی شما صوفی صاحب از نزدیک دیده بودید؟ بله. زمانی که صوفی صاحب فوت کرد چون پدر کلان وکیل کوچه بود مکلفیت داشتن از نگاه ویسلا امنیتی خود غرفش و خیگپاک مطرم نبود. خب بزرگای خود احترام زیاد میکردن. نزاکت بود احترام. بله جناب صوفی صاحب با پدر کلان با پدرم یک ارتباطات نزدیک داشتن. در و جنازه هم یادم است که وقتی که فوت کرد طرفش رو آوردن چون هدیرای ما هم جوار هستیم در کوچه و در بازار و در خانه و در مرده هم جوار هستیم. اما وقت ما آمدیم یادم است. داخل مرقد این قسمت است باز است؟ اینجا عنایت صاحب 2 تا قبر است. از دومش نمیفهمم دقیق اما قبر جناب صوفی صاحب اینمی است که پیش از جنگ ها
تا جنگ های تنظیمی که خلاص شد این مقبره وجود نداشت. با همکاری جناب رغبت صاحب، غفور رغبت و جناب ایدری صاحب وجودی دیگه، اینی مرقد بله ایدری صاحب وجودی است. بله این بزرگا تصمیم گرفتن و یادم نره جناب زلمه خان برادر رغبت صاحب، اینا تصمیم گرفتن با جمله مردم کابل و کسایی که ارادتمند برای صوفی و نعت و ذکر و خواندن بوزینی مرقد پسانیا ساختن. این بعد انجام شد. بله بعد از سال 75 76 این مرقد جور شده که قبلا وجود نداشت. صرف یک قبرستان و اون سنگ بالای سرش وجود داشت. بسیار تشکر. عنایت صاحب از اشعار صوفی صاحب چیزی به یادت هست؟ نه نمیتونم، چون من معلم تاریخ هستم اینطور در حفظم از جمله اشعار چیزی ندارم. صرف یک مثل یادم آمد که یک جای خوانده بودم، مثل اولا نمیفهم، مثل یک کوتاه مثل که در شعر خود گفته بود که 4 پلاق و 4 پلاق و 4 پلاق. اصل مثل یادم رفته، اینمی یک دو فرد دو کلمه یادم آمده که بزرگوار. بسیار تشکر عنایت صاحب، با عزت باشین. عنایت صاحب یک آدم اجتماعی و خوش برخورد است، هم چیزی که در دلش باشه امور را میگه، هیچ وقت اضافه ستانی نکرده. بله نمیتونم اضافه گفته، برای یک چیزی که دیدم از جناب وجودی صاحب هم اینم خاطرات خوبی دارم. من زمانی که محصل بودم، وقتی که در پوانتون برای ما وظیفه داده میشد راجع به بعضی شخصیت‌ها و بعضی گپ‌ها معلومات، وقتی که در کتابخانه ما میرفتیم جناب وجودی صاحب خداوند غریق رحمتش کنه با جمله مؤمن مسلمان، این بزرگوار وقتی که ما داخل میشیدیم دختر بچه وقتی یک جای میرفتیم گفا نبوده که توی دختر هستی بچه است، خوب میرفتیم به خاطر معلومات علمی خود، چون نابلدیت میکردیم در کتابخانه عامه. باز جناب وجودی صاحب تشریف می آورد تا پیشتر ما که بچه ها دخترها چی میکنین، به چی ضرورت دارین. ولا استاد ما راجع به اینی مسئله برای ما استاد وظیفه داده که باید از معلومات جمع کنیم، آمدیم خدمت شما و کتابخانه ما که چیز دریافت کنیم، چون ما نمیفهمیدیم که از کدام کتاب، از کدام منبع، از کدام روک، از کدام انماری استفاده کنیم. جناب وجودی صاحب بزرگوار با بزرگی خودش میامد موضوع از ما پرسان میکرد، کتاب مورد نظر ما را از انواری میکشید، میگه بچی بودی میگی معلومات جمع کن و ما معلومات خود جمع میکنیم. پیشتر همراه دکتر صاحب در صحبت شدم، از جمله کتابایی که جناب وجودی صاحب برای من وقت داده، کتاب خود زیاد گرفتیم، مقصد 3 کتاب عمده را چون در وقت ما کار داشتم. یکی سیر حکمت در اروپا بود که جناب وجودی صاحب بسیار به سادگی برای در دستم داد، یک کتاب از غلام باودین مجروح اژدهای خودی این جناب داد، و یک مازال سر چی داشتیم گاندی صاحب جناب استاد 2 3 4 کتاب مجموعات علمی گاندی صاحب برای ما پیشکش کرد که خداوند غریق رحمتش کنه، ما مدیون احسانش هستیم. بسیار زیاد تشکر، با عزت سربلند باشین. دکتر صاحب هم چیزی گپ داره نمانه، شما چطور آمده گفتین اینجا ادیریتان است و دیگه کدام نزدیکی با وجودی صاحب و با اشقری صاحب شما هم دارین چگونه؟ اشقری صاحب که است، صوفی اشقری که است، اینا را همین پدر کلان ما کلان کرده و اینا عضو فامیلایتان است. بله دیگه باز پشت سر اشقری صاحب پدرم دفن است، او طرف کاکایم دفن است، او طرفش دیگه کاکایم دفن است، دیگه همه کلان ما اینجا دفن است دیگه. اما تو جمله دوستای بزرگوار ما اینجا دفن هستند دیگه. یک چند وقت پیشه که دیگه وجودی صاحب که اینجا آورده بودن دفن کرده بودن، واقعیت ما خبر نداشتیم دیگه. ما یک روز آمدم که اینجا یک قبر نبوده، اینجا دفن شده بود. من بسیار جستجو کردم که اینا کی هستن، چون اینجا هر کس میارن قبر خدا دفن میکنن، همین مردای خدا نه، همین مشکلات از سابق بوده. همین بسیار برای ما، چون اینجا جایداد است که از اینا سند دارن، همه چیز داریم ما هم فامیلا. چون من خودم خورد دلیلی کلان شدیم دیگه، از پدر وقتی که وفات کردن و دیگه ما دیگه در لیلیه بودیم و باز که کلان شدم آرام آرام از این بزرگوارا و کاکا و از کلانای دیگه که شنیدیم اینجا جایداد پدری بابا کلانی ماست دیگه. باز من یک روز آمدم اینجا امرای فامیلا از اینا وجودی صاحبشان هم تو صحبت کردم، اینا یک شخصیت‌های بسیار بزرگ هستن. باز اونا بر ما گفتن که اینجا ما ایره قبرستان اینجا دفن کردیم و اینا خودشان وصیت کرده بودن که ما را پالی صوفی صاحب اشقری دفن کنین.
باز ما گفتیم وقتی که از امی ما فامیلای ما که امی زمین ما است، امی جایداد ماست، از ما اقلا یک پرسان میکنین، به خاطر که در یک جایی که وقتی یک کس را دفن میکنی باید از امو این دیگه غصب میشه، شهردار نزدیک بله اونا پرسان شوه. باز اینا گفتن که اینجا ما از کس پرسان کردیم و دیگه نمیفهم که از کیا پرسان کردن. دیگه بسیار جای هم بند انداختن. واقعا این مقبره را بسیار دیزاین خوبش دادن. شخصیت بسیار بالایی هست. ما به شخصیت از اینا واقعا افتخار میکنم که در دیده ما یک شخصیت بزرگ را آوردن در اینجا دفن کردن، ولی هم جایداد دیگه پاره بسیار جای گرفتن. صبای روز اگر از فامیلا کسی وفات میکنه ما یک جایی نداریم که دفنشان کنیم. باز اینا ما را گفتن که میشینیم دیگه. تا حالا فعلا در حال حاضر چه باید شود از نظر شما؟ واقعیت خدایی بگویم، من یک روزی که در اینجا با اینا 6 تام صحبت کردم، یکی خواهیم پنجره رو تا این قسمت گرفتن بند کردن، جای بسیار اون تو کلان هستم. من میره گفتم که چون اگر وقتی که می کارم میکردین ما را نظر از ما میگرفتین خوب بوده. باز من امروزشون صحبت کردم مگر جای بسیار بند انداختن، اما قد جای بر ما یک محوطه که کوچک بتین که اینقدر جایی را که ما بند انداختیم اقلا شما بتونین دوجه اگر خدای نکرده کسی وفات میکنه اونجا دفن کنین دیگه. وقت امروز ما صحبت داشتن، باز شماره واتساپ شون هم بودن، من امروزشون یک صحبت داشتم چون یک چند وقت ما هم در کاروبار دیگه پا بند باشه. ان شاءالله که به تفاهم برسین، ان شاءالله میشه قدر گپ زیاد شه. نه ان شاءالله چون گفتم یک شخصیت بسیار بزرگ است. قسمت قربان سر ما میشرمیم که در مقابل از اینا صحبت کنیم، ولی بازم همو کلانا و بزرگایی که بود اگر از ما یک پرسان میکرد شاید ما بسیار به مو پشانی باز با یک لب خنده برشان چیز میکردیم و امروزشان یک نظریات خوب میداشتیم. در قدر جای بند نمینداختن یک چیز خوبتر بهتر میشه. خیر باشه ان شاء الله به تفاهم برسین. یک دعا میکنیم میریم خونه‌ات. اجازه است؟ اللهم صل علی بخیر باشین. با عزت باشین. تشکر زنده و سلامت. مغفرت شما میکنم. تشکر. با عزت باشین. اینا کسایی هستند که مربوط به یک نفر و یک فامیل و یک سنان، اینا مربوط به کل از یادم نره در پولی ازی که جناب صوفی صاحب است، ارادتمندای بسیار نزدیکش جناب رغبت صاحب همه ساله در زمان حیاتشان حرص جناب صوفی صاحب میگرفتن، ذکر خواندن میکردن، ختم خیرات میکردن. در پولیش جناب دگروال صاحب که موجه دفن است، بیادر رغبت صاحب است. اینا کسایی بودن که در خانقاه ها در حرص جناب صوفی صاحب و دیگه بزرگا جناب ایدری صاحب وجودی یا همه واره شریک بودن، دوستایی بودن که همیشه در یک کلکتیو زندگی میکردن. و ما اینطور پیش خودم نظرم اینمی است که جناب صوفی صاحب، ایدری صاحب، رغبت صاحب، دگروال صاحب یا حتما کدام عهد پیمانی در حیات داشتن که امروز که نزدیک شدن، به مو رسیدن. بله این دیگه گفتن. با عزت باشید. مهربانی. یک چیزی را که من از گذشته های دور به این طرف از شودا میشنوم، خدا من خو قاضی نیستم قضاوت بکنم، یک گزارشگر هستم، اما در ملک ما از این قبیل گپا زیادتر است. در هر بخش کابل سر جایداد یگان گپکا تا بالا شده، تا بالا میشه هنوزم، اما در شودا زیادتر سرمی جایداد که از مردم است که بازی را بعضی کسا عدیره هایشان است که نمی باشد در نبود از او باز میاین سعی میکنن که یک مقدارش بخیج نیست، یک کس دیگه پیدا شده فروختش یا شمال بردش گفتی از این بچه. اما امی حق خوردن جواب دادنش در دنیا بسیار سخت است. در قسمت هر چیز که باشه، جایداد باشه، پیسه باشه، هر چی که باشه، اما واقعا که من زیاد ناراحت میشم. حالا این مسئله اینجا هم ببینین بدون از اینکه یک تفاهم صورت بگیره خب همی کار شده، ولی به هر حال دو شاعر بسیار نامدار و معروف ما در اینجا دفن بود، یکی حیدری وجودی صاحب، دیگه هم صوفی صاحب اشقری. چیزی که ما پیدا کردم، اما معلوماتی که ما دارم از صوفی صاحب اشقری، کسی که نو جوان میشه
نو گل میکنه که پدر مادر برادر از دست میده. به 18 سالگی، یعنی در سن 18 سالگی میایه به دنیای شعر و شاعری یا بگویم روی میاره. 70 سال در دنیای شعر و شاعری می باشه. بعدش هم در نوع سرطان سال 1358 به عمر 87 سالگی از دنیا میره. خداوند با جمله مومن و مسلمانی که در اینجا دفن است، در هر جایی که دفن هستند، خداوند مغفرتشان بکنه. سرمایه های وطن بودن. در پهلوی از این استاد عنایت هم گفت شاعر بودن، ارادتمند بودن، آدم های بسیار نرم و ملایم بودن. هر کس پیششان میره بسیار شکسته بودن، تو خودخواه و مدمغ و ایزی قبیل گپا نبودن. از جمله شعرهایش که ما در یادم میایه که بازو کمپوزم شده: عمر خیال بستم یار آشناییت را، آخر به خاک بردم داغ جداییت را، و ز بازار محبت غم خریدم غم ولیکن کم خریدم، از عشق و عاشقی آگاه نبودم یا آگاه نبودم، غم و درد تو را مبهم خریدم. قدر اشعار اینا یعنی با مفهوم پخته محکم و در پالیش امی خود دکلمه کردن شعر از یا حتی دکلمهش یک طرف هم تا عادی که میخوانیش بسیار یعنی جرأت میخواید، دانش میخواید که چی رقم باید تلفظ بکنی. اگر من اشتباه گفته باشم از قلب معذرت میخوایم. اینا کسایی هستند که صحبت کردن در موردشان چی میخواید؟ فهمیدگی میخواید، جرأت میخواید، علم میخواید، دانش میخواید. به هر حال رفیقایی که گله کرده بودن که چرا از مرقد یا ادیره صوفی صاحب اشقری که در پالیش وجودی صاحب هم دفن هستن، خداوند مغفرتشان بکنه. به هر حال تصویرها رو ببینین. ما هم اون تو میدک بریم این طرف. تغییرات هر سال که طرف بیایی تغییر آمده در این منطقه. میری اون طرف تو پیش میری یا من پیش برم. خواه این دیگه ما نزدیک شدیم به اینی بازارک. منتها اینجا را هم چند سال پیش ساختن، خوب هم ساختن. اگر نه گل لای در این قسمت زیاد بود. سلام علیکم. بخیر هستین؟ خیرت دیست انشاءالله. سلام علیکم. شما بخیر هستین؟ خانواده شما خوب هستین؟ شما جور هستین؟ خیرت دیست انشاءالله. بخیر هستین؟ همین دل هفته خود برابر کرده بوده. جان آقا قربان شما. هفته یه وقت سال مزه میکنه. ولی لذت بخش است. لذت بخش است جان آقا. قربانتان از همیشه هستین؟ جان آقا. بخیر. اونجا نه تغییر آمده یا ما حالا؟ فقط نمیگه به صبح دم یکی دو سال که همه ریزش برف بوده پایین افتاده. پایین افتاده. ولی خودش معلوم میشه قبر بوده. بله از سالهای متمادی همون تو پتا در پتا قسمی که معلوم میشه سنگا قبر بوده. شما چند سال هستیش از زندگی میکنید؟ من تقریبا حدود یک 15 سال میشه. 15 سال میشه. اون سرش هم قبر است اون طرف؟ بله همین فعلا هم در سرش قبر است. و دیگه یکی دو سه سال پیش میشه و باز قراره که سنگا رو میبینن سالهای قبل است معلوم میشه خودش. حالا ما بخی ایران ماندیم. همین قبر یک چند سال که میمونه باز جایش پس میکنن در جایش دیگه دفن میکنن. ولی به اساس روایت که میگن فقط در عربستان مکه معظمه اونجا هر مراسم حج بیت الله شریف که هست زیاد حاجی‌ها به شهادت میرسن، شهید میشن. باز اونا رو دفن میکنن. قسمی که قسم میکنن میگن چه هست یک سال زیاد دوام نمیکنن. کدام مواد میدونن که مطلق به خاک مبدل میشه، جسد هیچ چیز باقی نمیمونه. باز سر از اون دیگه دفن میکنن. کی از بین میبره؟ از بین میبرنش. و اگر تربانه قبرستان جور کنن خود در مجموع همین جغرافیای عربستان به قبرستان تبدیل میشه. درست است نه جان گل؟ با اون ارتباط از ما خو رقم نیست. از ما نه الحمدلله. از ما دیگه به حساب قسمی که میگن که هلا 100 سال یک قرن می باشه باز جواز داره که در سر خانمو قبر دیگه مایت دفن کنن. خب بله اینی معلومات ما واقعا نداشتم. واقعا بگویم 100 سال یعنی
بعد از 100 سال جواز داره که سر از قبر مو قبر یک مایت دیگر دفن کنه 100 سال بله این دیگه حدیث است. والا همونطور میگن نه تو خودم بر نخوردیم که مطالعه کنیم در کتاب خودتم شنیدگی شنیده بله این شنیدگی که از دیگه تا این خیمام مقدر 100% نمیگم و قرار روایت که گفتن از دیگرها بله صحیح. اینی زیارت است. بله این یک مقبره است که تقریبا دو حدود یکان 40 سال میشه شاید که دفن شده باشه بچه کدوم تجار است اینم حاجی صاحب که همونجا گلخانه داره قصه کرده که بچه کدوم تجار است شهید شده با دفنش کرده همه فامیلی گپایش خارج هستن اینمی کلش جایداد است از یا خود 100 سال نمیشه دیگه والا حافظ جان صفقه تو بزشم با خودت بهتر معلوم است که شهر کابل قبرستانش همه شهدای صالحین که دو شخص عالی مرتبه در بالا مدفون است که تمیم صاحب انصار جبر صاحب انصار در قسمت اون معلومات داریم که خود برای حوالین باره که در زمان حضرت عثمان خلافت حضرتناک اسلام آمد در افغانستان همون دو شخص مبارک اسلام آوردن در افغانستان که باز اونا در جنگ‌های مسابق به شهادت میرسن دو مبارک در اونجا مدفون هستند بله و من پسر مسئله حوال خود که در شهر کابل قدیمی ترین جایی که به حساب قبرستان بود همیشه شهدای صالحین بود حالا خود در مردم کابل خود در مجموع هر گوشه وطن ما میبینیم مبادل به قبرستان است 500 فامیلی قبلا هیچ وجود نداشت حالا پر شده دامنه سرای شمالی شاید به یاد خودتان به اصلا هیچ وجود نداشت حالا پر شده لبریز شده و به مو شکل در هر گوشه و کنار کابل بر از این نمیشه که مثلا یک جای هم باشه چقدر مثلا به یک جای بیارن خود نمیشه نه بله بله و الحمدلله جان که ما اینجا شاهد هستیم می‌دیدیم که در جمهوریت عملات نهنتاری و هگاپا که میشد 15 مایت 20 مایت پشت هم نماز جنازه‌شون خوانده میشد میآمدند در مسجد حالا الحمدلله یک رگه کم شده با مرگ طبیعی خود که فوت میکنن ما دیگه در غیر از او گپا کم شده الان چای خدا پارتو خدا دمی هفته و پارتو خیرچاش منتظرتون چاش منتظرتون میباشم آخرت کل ما شما را خوب بکنه که یک روز ما شما هم رفته نیستیم جای همه خدا کنه یک بلاس جای با ما شما هم پیدا شه و یک روز والا خودت خو هنوز جوان هستی خداوند عمر ما رو نصیب شما کنه خودت هم جوان هستی خدا اون رو دراز بده دیگه ان شاء الله رحمان هر کس نیتش خدا خوب کنه السلام علیکم با امان خدا السلام علیکم سر السلام یک چند ماه میشه که همین سرک شودا را جور کردن همین هر کس که دست داشته چی از حکومت چه شخصی خانه پدرش آباد مخصوصا برای مردم قلعه حشمت خان بسیار زیاد خوب شده به هر حال گزارش ما در اینجا به پایان میرسه منطقه باغچه سعید شهدای صالحین در گزارش دیگه برای شما بر تصویر خط کشیدم کمی و کاسیر بزرگواریتان ببخشین تغییرات این منطقه شهدا را دیدین مرقد اشقری صاحب دو قسمت که رفتم از وجودی صاحب دو قسمت که من رفتم آذان نماز پیشینم به گوشم رسید شاهدی از حق تا فردا و یک بخش دیگه از کابل خداوند یار و نگهدار همه ما شما